تا حالا شده صبح شنبه وقتی میخوای بلند بشی بری سر کار بگی خدایا این چه شغلی بود به من دادی؟ یا اینکه مثلا توی مترو داری میری انقدر شلوغه که اصلا جای نشستن نداری و بگی چی میشد که من هم یه شغل درست درمون داشتم. امروز با وبسینگ همراه باشین. میخوام 10 تا شغل رو بهتون معرفی بکنم که بعضیاش انقدر چندشه تو به خودت میگی خدای شکرت که من این شغل رو دارم. البته خب بعضی از این شغل‌ها هم خیلی خوبه. شماره 1 رو از دست ندین چون که به نظر من چندشترین شغل توی دنیاست. لایک و سابسکرایب یادتون نره چون که هر 2-3 روز یه ویدیو باحال داریم. شماره 10 شغل رویایی همه ما ایرانیاست. اینکه توی تخت خوابت بخوابی و پول بگیری. توی فنلاند و انگلیس یه سری شرکت‌ها هستن که یه سری آدم استخدام میکنن تا روی تخت بخوابن و پول بگیرن. حالا واسه چی این کارو میکنن؟ اسم این شغل است تست کننده تخت. طرف میره توی اتاق لوکس روی این تختای نرم میخوابه تا صبح مثلا یه گزارش بده، بگه مثلا پتو پرز نداشت، چه میدونم بالشش نرم بود، یا مثلا تهویه هوا اوکی بود. واسه این کار بهش پول میدن. یه چیز باحال دیگه، ناسا هم یه مدت یه سری آدم استخدام کرد و به هر کدوم $18,000 داد که چیکار بکنن؟ 70 روز روی یه تخت بخوابن و حرکت نکنن. این یه تحقیق علمی بود واسه اینکه اثر بی‌وزنی رو روی بدن آدما تست بکنه. فکر کن طرف بخواد یه جایی بره برای کار کردن، بهش بگن تخصصت چیه، تو رزومش بنویسه که من توی شرکت ناسا کار میکردم و متخصص خوابیدن بودم. گلف ورزش بچه پولداراست، ولی خب شغلی که پشت پرده این ماجراست یه خورده داستانو پیچیده میکنه. توی زمین‌های گلف به خاطر اینکه وسیع هستن یه سری دریاچه‌های طبیعی و مصنوعی وجود داره. حالا فکر کن اینایی که تازه کار هستن و تازه گلفو شروع کردن خیلی امکان داره توپ اشتباهاً داخل این دریاچه بندازن. یه سری آدما هستن که بهشون میگن غواص توپ گلف. این آدما لباس غواصی میپوشن و میرن ته این آبای تاریک و لجن گرفته و این توپای گلفو میگیرن میارن بیرون و دوباره تمیزش میکنن و میفروشن. سالانه بین 50 تا 100 هزار دلار درآمدشونه. ولی خب صبر کنید، اگه فکر میکنید یه پول مفت داره گیرش میاد دارید اشتباه میکنید. چون که داستان اینه خیلی از این زمینای گلف توی یه سری ایالت‌های آمریکا هستن که دریاچه‌شون پر از تمساح‌های آدمخواره. فکرشو بکن طرف رفته اون زیر توپو در بیاره، چون که تاریکه و هیچ جا رو نمیبینه، یهو دستشو اشتباهی میکنه تو دهن تمساح و دستش قطع میشه. به نظرتون اصلا ارزش داره آدم بخواد بره واسه ماهی 50 تا 100 هزار دلار ناهار یه تمساح آدمخوار بشه؟ تو بعضی از فرهنگ‌ها مثل حالا بخشایی از چین یا مثلا شمال آفریقا یا حتی خاورمیانه خودمون، آبروی مرده به شلوغ بودن مراسم ختم میشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه هرچی اون مراسم ختم شلوغ‌تر باشه، اون آدم معروف‌تر بوده، محبوب‌تر بوده بین آدما و چهره شاخص‌تری بوده. حالا فکر کن یه بنده خدا این وسط فامیلای زیادی نداشته باشه. چیکار میکنن؟ یه شغلی به وجود اومده به اسم گریه کن ختم. اینا یه لیستی واسه خودشون دارن، میگن شما چی میخوای؟ یه منوی رو میدن بهت، میگن آقا یه گریه کن معمولی میخوای که میشه مثلا $50. یا اینکه نه، طرف گریه و زاری کنه خودشو بزنه، این میشه مثلا $100. یا اینکه نه خیلی بالاتر، لباساشو پاره بکنه، در دیوار بزنه خودشو و از اینجور عددپارا در بیاره، میشه $200. قشنگ بهت یه منو میدن، میگن کدوم یکی از اینا رو میخوای، هر کدوم میخوای باید بیشتر خرج بکنی و شما هم واسه اینکه اون مراسم شلوغ باشه باید هزینه بیشتری بکنی. واقعا عجیبه. خب بریم به ژاپن. ژاپن مهد چیزهای عجیب غریبه. توی توکیو ایستگاه شینجوکو روزانه 3.5 میلیون نفر مسافر جابجا میشه. وقتی قطار میاد انقدر شلوغه که مردم مثل کنسرو به هم دیگه میچسبن. اینجاست که یه شغلی به وجود اومده به اسم اوشیا یا همون هلدنده. اینا چیکار میکنن؟ فکر کن مسافرایی که میخوان سوار قطار بشن از بس شلوغه توی قطار جا نمیشن. یه سری آدما با یه سری لباسای شیک و یونیفرم‌های خاص با دستکش سفید که وظیفه‌شون اینه شما رو به زور هل بدن توی واگن تا در بسته بشه. ته خنده‌دار ماجرا میدونید چیه؟ این کارو با نهایت ادب انجام میدن. اول میان مثلا تعظیم میکنن، بعد شما رو به زور میگیرن هل میدن میندازن توی قطار. وقتی که تونستن در قطار رو ببندن دوباره تعظیم میکنن و احترام میذارن و اون وقتی که شما نمیدونید چی بگید. من فکر کنم این شغل ما توی ایران خودمون هم نیاز داریم، مخصوصا مثلا مترو صادقیه. البته ما خودمون خودجوش این کارو انجام میدیم، خودمون رو به زور توی قطار جا میکنیم تا در بسته بشه. فکر کن آیفون 17 اومده و میخوای بری بخری، میبینی صفش 3 کیلومتره. یا اینکه میخوای بری یه کنسرت
ولی خب 24 ساعت بعد صف بیستی تا بتونی یه بلیتشو بگیری. اینجاست که یه سری آدما میان کمکت میکنن. یه سری آدما هستن کارشون اینه که تو صف وای میستن، براتون نوبت میگیرن تا بتونن اون بلیت یا اون وسیله خاص رو براتون بگیرن. شما شاید الان بگین که چقدر مسخره، ولی خب این داستان واقعیه. این نوبتگیرا اگه خیلی زرنگ باشن بعضی مواقع میتونن $1500 توی هفته هم به دست بیارن. فکر کن انقدر این صفا شلوغه، خیلی اصلا حوصله ندارن برن توی صف وایسن. حالا چیکار باید بکنن؟ هیچی، فقط یه دونه گوشی میگیرن با یه پاور بانک دستشون، 24 ساعت باید برن تو اون صف وایسن. البته خب یه مثانه قوی هم باید داشته باشن، چون که اگه بخوام برن دستشون این سفر رو از دست دادن. خب رسیدیم به باحال‌ترین شغل این لیست. شرکت‌های بزرگ پارک آبی و هتل‌های توریستی میان یه سری آدم استخدام میکنن تا برن دور دنیا بگردن و عشق و حال بکنن. خب ببینید این افراد فقط برای تفریح نمیرن، باید برن یه گزارش فنی بدن از سرسره‌های جدیدی که این شرکت‌ها زدن. برن تستش کنن، ببینن که آیا آبش سرده، سرعتش کمه، یا مثلا چه میدونم درسای سرسره کمر رو خط میندازه، یا حالا مثلا چه میدونم هیجانش بالاست یا چیزهای دیگه. فکر کن مامان بزرگت بهت میگه پسرم شغلت چیه؟ من فقط میرم از سرسره سر میخورم و پول میگیرم. مزایای این شغل همینه، حقوق ثابت دارن، کلی سفرهای هیجان انگیز میتونی بری و تازه سفرهایی که به بهترین جاهای دنیا میشه رفت، مثل جزایر قناری یا حالا یا دبی یا جاهای دیگه. آقا نامردی خدایی، ما کارمون این باشه اینا برن اشغال کنن پول در بیارن؟ خب آقا تفریح بسته، بریم سر وقت یه شغلی که خیلی خطرناکه. یه اشتباه میتونه جونتو ازت بگیره. زهر مار یکی از گرونترین مایعات دنیاست که توی صنعت داروسازی برای داروهایی مثل فشار خون و چیزهای دیگه استفاده میشه. هر لیتر زهر شاهکبرا تا $30,000 قیمت میخوره. واسه همین یه شغل به وجود اومده به اسم دوشنده مار. اینا چیکار میکنن؟ هر روز صبح بلند میشن، میرن در قفسه خطرناکترین مارهای دنیا رو باز میکنن و سر اون مار رو میگیرن و توی شیشه فرو میکنن تا بتونن زهرشو بگیرن. این شغل جای هیچ اشتباهی رو نداره. اگه دستت بلرزه یا چه میدونم مار لیز بخوره، ممکنه آخرین روز کاریت باشه. با اینکه حقوق خیلی خوبی داره، ولی فکر نکنم هیچ بیمه‌ای بخواد مسئولیت این کار رو قبول بکنه، چون که این آدم‌ها هر روز دارن با جون خودشون بازی میکنن. شرکت‌های تولید اسپری خوشبو کننده به نظرتون چجوری میفهمن که اون اسپری درست داره کار میکنه؟ اگه فکر میکنید با دستگاه میان این کار رو انجام میدن، خب دارید اشتباه میکنید. اینا میان یه سری آدمو پشت هم میچینن که همشون زیر بغلشون بو میده مثلا. بعد میان یه سری افراد استخدام میکنن که حس بویایی اینا خیلی قویه. میگن برین زیر بغل این آدما رو بو بکنین و از 1 تا 10 بهش نمره بدین که مثلا از لحاظ بعدی چقدر بو میده. بعد میان از این اسپری خوشبو کننده استفاده میکنن و میگن حالا دوباره برین تست بکنین و اون فرد دوباره میره تست میکنه و نتیجه رو اعلام میکنه که این خوشبو کننده چقدر تاثیر داشته. دوباره یه نمره از 1 تا 10 میده تا مشخص بشه که این خوشبو کننده داره درست کار میکنه یا نه. فکرشو بکن، زیر بغل خیلی از آدمایی که یک هفته 10 روز هم شاید همون نرفته باشن باید بری بو کنی. بوی لجن میده و خب آدم حالش به هم میخوره از این قضیه. فکر کن رفتی خواستگاری، پدر عروس بهت میگه عزیزم شغلت چیه؟ تو هم برمیگردی میگی من بو کننده‌ام. اون میگه بو کننده چیه؟ هیچی بابا، میرم زیر بغل آدما رو بو میکنم، ماهی $60,000 در میارم. شما حاضر بودید این بو رو تحمل بکنید ولی سالی $50,000-60,000 در بیاوردید؟ البته خب باید حس بویایی تو خیلی قوی باشه، هر آدمی نمیتونه این کار رو انجام بده. اما بریم سر وقت عجیب ترین شغل این لیست که نشون میده آدما چقدر تنها شدن. یه سری سایت ها هستن، یه سری آدما رو میذارن که میتونید شما برید اون آدما رو ببینید و برای 2 ساعت کرایه‌شون بکنید. حالا بابت چی؟ بابت اینکه دوست پسرتون باشه یا دوست دخترتون. مثلا همراهتون میاد، با هم میرید بیرون دور میزنید، غذا میخورید، رستوران میرید، یا حتی میتونید پول بیشتری بدید تا بیاد خواستگاری. البته خب یه خواستگاری فیک، مثلا میتونی به بقیه بگی این نامزد منه. البته خب یه سری قوانین خاص هم برای خودشون دارن، مثلا اینکه تماس جنسی ممنوعه، بوسیدن ممنوعه و از اینجور قبیل کارها. میدونم که اولش خود خوشحال شدین، ولی خب تهش دیگه اینه دیگه، نمیشه این کارها رو کرد. این شغل تقریبا ساعتی بین 50 تا $60 درآمد داره که خب برای آدمایی که تنها هستن و کسی رو ندارن میشه یه گزینه خوب باشه. اما میریم سراغ چندش ترین شغل این لیست. شاید فکر کنید غذای حیوانات رو
میدن سگ یا گربه تست بکنه. ولی اینجوری نیست. شرکت های تولید کننده اینجور غذاها میگن غذا رو باید آدم تست بکنه تا تایید بکنه که اون غذا خوب هست یا نه. اگه خوب نباشه شاید صاحب اون مثلا سگ این غذا رو نخره. این آدما میان کنسرو مثلا سگ رو میگیرن، باز میکنن، بوش رو تست میکنن و یه قاشق هم از اون گوشت استخونای خرد شده رو میگیرن میخورن که خب خیلی چندشه دیگه. البته خب اینا قورت نمیدن اون غذا رو، میریزن دور، ولی خب بالاخره بازم مزه کردن این غذا یه جورایی حال آدمو به هم میزنه. فکر کن ترکیبات عجیب دلروده حیونا رو باید بگیری تست بکنی. من که اصلا این کارو نمیکنم. البته درآمدش هم خیلی بالاست. سالانه بین 75 تا 100 هزار دلار درآمد داره، چون که واقعا هر کسی این کارو نمیکنه. البته نقی تو سریال پایتخت این کارو مجانی انجام داد. بنده خدا ندونسته غذای حیوانو خورده. خب بچه اینم 10 تا از بدترین و بهترین شغلایی که توی دنیا وجود داره. شما اگه مجبور بودید، تاکید میکنم اگر مجبور بودید، کدوم یکی از این شغل‌ها رو انجام میدادید؟ البته شغلای بد رو میگم. مثلا چه میدونم اون توپ گلف که بعد از دهن تمسا در می آوردن، یا اون غذای حیوونا، یا بو کردن زیر بغل. کدوم یکی از اینا رو انجام میدادید؟ من خودم حالا زیر بغل رو یه جوری میتونستم تحمل کنم، ولی خب تمسا دیگه میخوره آدمو. نه دیگه، از جون خودم هم حقیقتا سیر نشدم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. هر 2-3 روز یه ویدیو باحال داریم.